عظمت کشتی رو می‌بینید که 24,000 کانتینر رو از اقیانوس‌ها رد می‌کنه. این اورایس یکی از بزرگترین کشتی‌های باری دنیاست و این فقط موتورشه که 2300 تن وزن داره و میتونه برق یک شهر کوچیک رو تأمین کنه. طول این کشتی 400 متره و عرض اون 61.5 متر. 400 متر یعنی 4 زمین فوتبال. حالا اندازه اون رو در برابر تایتانیک ببینید. اون از برج ایفل هم بلندتره. به طور دقیق تا 23992 کانتینر رو حمل میکنه. یعنی وزنی به اندازه 191,000 تن که برابر با 336 هواپیمای ایرباس A380. تو این قسمت یک جفت پروانه وجود داره که بهش میگیم پیشرانه‌های جلویی که توی سرعت‌های پایین به هدایت کشتی کمک میکنن و در این قسمت موتور کشتی قرار داره که به یک پروانه غول‌آسا وصله. در جلوی پروانه یک بال فلزی عظیم داریم که به تغییر جهت کشتی کمک میکنه و این ساختمان 9 طبقه هم محل اقامت و زندگی خدمه کشتی در طول سفره و وقتی به مقصد رسید به این شکل تخلیه میشه.